به نام خدا، عرفان محمودی هستم، فارغ التحصیلی کارشناسی ارشد. با دوره نرم افزار سالیدورکس در سطح مقدماتی در خدمتتون هستیم. اگه دانشجو هستین و میخواین مدل سازی رو یاد بگیرین و خودتون مدل ها و ایده های مد نظرتون رو طراحی کنید و اون رو در صنعت و در بخش CNC یا تراش یا قالب سازی به کار ببرید و تولید کنید، و یا اینکه کاملا بخواید یک نرم افزار طراحی سه‌بعدی قوی رو یاد بگیرید، یکی از پیشنهادهای خوب در مجامع بین المللی نرم افزار سالیدورکس هستش. این نرم افزار ساخت شرکت داسو سیستم هستش که این شرکت در سال 1981 در فرانسه تأسیس شده و در 4 حوزه مهم CAD، CAM، CAE و PLM مشغول فعالیت هستش، که البته نرم افزار سالیدورکس در حوزه CAD قرار داره، یعنی حوزه کامپیوتر ایدد دیزاین. این شرکت فعالیت خیلی گسترده و متنوعی داره و نرم افزارهای مختلفی رو تولید میکنه. اینجا 10 مورد از نرم افزارهای این شرکت رو میبینید که 2 مورد بالا نرم افزارهای مدیریتی هستن که در بخش مدیریت تولید استفاده میشن. 2 مورد سمت راست برنامه‌های مدیریت اطلاعات هستن که اینا هم در بخش صنعت کاربردهای خودشون رو دارن. و 3 مورد پایین نرم افزارهای شبیه سازی سه‌بعدی هستن که اینا هم کاربردهای مشابه نرم افزارهای انسیس و آباکوس رو دارن. و در بخش سمت چپ نرم افزارهای مدل سازی سه‌بعدی رو میبینید که 2 نرم افزار سالیدورکس و کاتیا در این دسته قرار دارن. خب نرم افزار سالیدورکس چی هستش؟ این نرم افزار در سال 1995 ساخته شد و همونطور که گفتیم این نرم افزار یک نرم افزار کد هستش. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما با این نرم افزار میتونید طراحی و مدل سازی کنید و اون قطعه یا قطعاتی که مد نظرتون هستش رو به صورت سه‌بعدی ترسیم کنید. این نرم افزار رو حدوداً بیش از 2 میلیون مهندس و 165,000 کمپانی از جمله کمپانی‌های بزرگی همچون کمپانی بوئینگ، کمپانی خودروسازی فورد، کمپانی خودروسازی نیسان و خیلی از کمپانی‌های بزرگی از این قبیل از این نرم افزار استفاده می‌کنن، یعنی لایسنسش رو خریدن و از اون استفاده می‌کنن. خب به طور بدیهی این عدد تنها مربوط به افراد و شرکت‌هایی هستش که لایسنسش رو خریداری کردن، که اگه دوست داشته باشین اطلاعات بیشتری در مورد این شرکت بدونین میتونین به سایت solidworks.com مراجعه کنین. خب شاید سوال کنید که ما که میخوایم حالا نرم افزار سالیدورکس رو مطالعه کنیم، مرجع مطالعاتی کامل و جامع در این زمینه چیه؟ مرجعی که من پیشنهاد میکنم کتاب سالیدورکس 2013 بایبل هستش. خب میدونید که معمولا به کتاب هایی که روون و دم دستی هستن، به طوری که ما هر زمان که نیاز داشته باشیم بخوایم از اونها استفاده کنیم میتونیم بهشون مراجعه کنیم، رو بایبل میگن. این کتاب یک کتاب بسیار خوب و جامع هستش که آقای مت لامبرت این کتاب رو تألیف کردن و انتشارات وایلی هم اون رو در سال 2013 به چاپ رسوندن که خیلی هم قدیمی نیستش. خب حالا خوبه که وارد نرم افزار بشیم و در مورد اون هم بحثمون رو شروع کنیم. وقتی که وارد نرم افزار سالیدورکس میشیم این صفحه رو میبینیم. این صفحه چند قسمت کلی داره که در این قسمت بالای سمت چپ ما منوهای مرسوم نرم افزارهای ویندوزی رو میبینیم که طبیعتاً در هر منو گزینه‌های مربوط به
خودش وجود داره که ما در اینجا قصد توضیح جزئیات رو نداریم. اما نکته‌ای که هستش اینه که اگه بخوایم این منوها نمایش داده نشن و هر زمان که نیاز به اون آیکون ها داریم نمایش داده بشن، میتونیم با کلیک بر روی این قسمت یا این پین ما اون رو به حالت مخفی در بیاریم و یا با کلید مجدد بر روی اون رو نمایان کنیم. در سمت چپ این منوها یک سری منوهای شورتکات از جمله باز کردن فایل جدید یا نیو، باز کردن فایل های قدیمی، سیو، پرینت، آندو، ریدو و الی آخر وجود دارند. یه نکته مهم توی این صفحه دیده میشه که اگه ما وارد پنجره نیو بشیم و آغاز به کار کنیم این نکته دیده نمیشه. این هستش که وقتی ما روی گزینه آپشن کلیک کنیم و در اینجا گزینه سیو اند ریستور رو بزنیم، صفحه سالیدورکس کپی سیتینگز ویزارد برای ما نمایش داده میشه. این صفحه مربوط به این هستش که شما اون میزکار سالیدورکتون رو وقتی خصوصی سازی میکنید که حالا توی بخشای بعدی بیشتر در موردش توضیح خواهیم داد، اون رو از اینجا میتونید ذخیره سازی کنید و بعدا توی مواقع دلخواه ازش استفاده کنید. ببینید خیلی پیش میاد که ما با کامپیوتر شخصی خودمون توی خونه کار میکنیم و اون منوها و موارد دلخواهمون رو به سلیقه خودمون میچینیم. حالا فرض کنیم میخوایم که به محل کارمون بریم و با همون نرم افزار کار کنیم. خب طبیعتا وقتی که ما بخوایم کارمون رو شروع کنیم ترجیح میدیم که منوها و چینش اونها اون طوری باشه که با سیستم شخصی خودمون باهاش کار کردیم، چون اونجور به هر حال باهاش راحت تر بودیم. لذا میتونیم روی گزینه سیو سیتینگز کلیک کنیم و با زدن گزینه نیکست اون رو توی که میخوایم ذخیره کنیم و در نهایت فینیش رو بزنیم و یا اینکه اون فایل رو پس از ذخیره سازی به سیستم مد نظرمون با زدن بر روی گزینه رستور سیتینگز انتقال بدیم و اونجا بتونیم این منویی که خودمون بر اساس علاقه خودمون چیدیم به سیستم که مد نظرمون هست رو انتقال بدیم. اینجا من چون تنظیمات خاصی رو براش لحاظ نکردم کنسل رو میزنم و از این صفحه خارج میشم. در سمت راست پنجره بالا گزینه مفید دیگه‌ای به اسم سرچ داریم که ما اینجا میتونیم اون دستور و موضوع مورد نظرمون رو سرچ کنیم. خب شاید این سوال براتون به وجود بیاد که این جستجو دامنش چیه؟ یعنی ما در واقع کجا داریم جستجو میکنیم و میخوایم چی رو جستجو کنیم؟ خب با کلیک کردن بر روی این گزینه و یعنی این فلش کناری این قسمت ما گزینه‌های مختلفی رو مشاهده میکنیم که جستجوی ما میتونه در بخش کامند باشه، میتونه در بخش سالیدورکس هلپ باشه، میتونه در بخش فایل اند مدل باشه یا در بخش مای سالیدورکس باشه. حالا فرض کنید که ما گزینه فایل اند مدل رو انتخاب میکنیم. خب این گزینه رو که انتخاب کردیم اون عنوان و اسم فایل رو اگه اینجا بنویسیم خود سالیدورکس میتونه اون رو جستجو کنه که البته باید روی گزینه سرچ هم کلیک کنیم که خود سالیدورکس بتونه اون رو جستجو کنه که این یک قابلیت خوبیه که ما میتونیم برای دسترسی سریعتر به موارد دلخواهمون از اون استفاده کنیم که البته همونطور که گفتیم این پنجره سرچ در تمام پنجره‌های سالیدورکس که حالا در آینده بیشتر با اونها کار خواهیم کرد قابل مشاهده هستش. خب حالا در سمت راست مواردی هست که اونها رو به اسم تسکن میشناسن که مورد اول مربوط به انجمن گفتگو یا روم هستش که شما در این قسمت میتونید سوالات خودتون رو مطرح کنید و جوابهای اونها رو ببینید و مطالبی که مد نظرتونه رو اینجا مورد بحث قرار بدید که خب به طور طبیعی این بخش نیاز به وصل شدن به اینترنت داره. در قسمت دوم یا سالیدورکس ریسورس مواردی مثل باز کردن فایل جدید یا فایل های قدیمی یا تمرین ها و نمونه هایی
که از قبل به شما طراحی کردیم و یا چیزهای جدیدی که به این نسخه سالیدورکس اضافه شده و مواردی از این قبیل رو میتونید دسترسی داشته باشید و همینطور در این بخش میتونید اون موارد جدید رو که در اخبار و اطلاعیه های شرکت سازنده سالیدورکس منتشر شده در اینجا میتونید اونها رو دریافت کنید. خب بخش بعدی بخش دیزاین لایبرری هستش و در این بخش شما میتونید یک سری قطعات مثل پیچ و یا مهره و یا فنر و بولبرین که خیلی کاربردی هستن و ممکنه از اونها خیلی استفاده کنید رو شما میتونید از اینجا استخراج کنید و دیگه لازم نیست که همه اونها رو از اول طراحی کنید. ببینید قرار نیست شما خیلی از قطعاتی که لازم دارید رو طراحی کنید خودتون. مثلا به فرض یک پروژه خیلی بزرگ و سنگین دارید شما، در این حالت شما لازم نیست که اونها رو یه سری قطعات مثل پیچ و عرضم به حضور شما بولبرینگ و مهره و واشر و همچین چیزایی رو شما بخواید طراحی کنید، چون زمانتون از دست خواهید داد. بنابراین شما میتونید اونها رو در این قسمت، مثلا اینجا من میتونم چرخ‌دنده رو مثال بزنم. شما انواع مختلف چرخ‌دنده ها رو اینجا مشاهده میفرمایید که اگه لازم باشه که از اونها استفاده کنید شما میتونید اون رو که بعداً توضیح خواهم داد خدمتتون که چطور میتونید اون رو به مودی گرافیک نرم افزار وارد کنید و حالا سایزشون رو تغییر بدین و یا اونها رو کاملا ادیت کنید. شما به این طریق میتونید از اونها استفاده کنید و دیگه لازم نباشه که مجددا اونها رو طراحی کنید. خب ما از این قسمت هم خارج میشیم و وارد بخش بعدی که فایل اکسپلوررز هستش میشیم که این قسمت به نوعی مدیریت فایل شماست و فایل های باز شده و یا فایل هایی که در دسترس شماست و مواردی از این دست رو در اینجا میتونید بهشون دسترسی داشته باشید. بخش بعدی بخش ویو پلیت که این بخش مربوط به دراوینگ هستش که ما در انتهای این دوره آموزشی به اون خواهیم پرداخت. در این بخش شما وقتی که قطعه از قبل طراحی شده ای رو داشته باشید میتونید نماها و ویوهای مختلف قطعه رو از اینجا ببینید و موارد دلخواه خودتون رو به بخش دراوینگ وارد کنید. خب این بخش توضیحات مفصلی داره که ما در بخش خودش که عرض کردم در قسمت‌های انتهایی این آموزش به اون میپردازیم رو توضیح خواهیم داد. در بخش اپریانس ما چگونه نمایش دادن رو انتخاب میکنیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما میتونیم در اینجا بک‌گراندمون رو بک‌گراند صفحه گرافیکیمون رو تغییر بدیم و یا اینکه متریال و نوع ماده‌ای که میخوایم به قطعه‌ای که کشیدیم و طراحی کردیم اعمال کنیم و حتی رنگش رو در اینجا میتونیم انتخاب کنیم و یا اینکه از کردم بک‌گراند شما میتونید در اینجا بک‌گراند های مختلفی رو به صفحه گرافیکیمون بدیم و رو اعمال کنیم و یا دکالزش رو تغییر بدیم. در بخش کاستوم پروپرتیز هم مواردی خواهیم داشت که توضیحات زیادی داره که حالا چون الان فایلی باز نیست و اینجا چیزی قابل مشاهده نیست ما نمیتونیم تنظیمات اونها رو ببینیم، پس توضیحات این بخش رو میذاریم در جلسات بعدی که ما فایل هایی رو ترسیم کردیم میایم و این قسمت رو خدمتتون توضیح میدیم. در پایین این نرم افزار هم منوی وجود داره به نام استاتوس بار که
نوار وضعیت شما هستش که حالا در اینجا ما چون اصلا فایلی رو باز نکردیم، اینجا فقط نسخه نرم افزار رو نمایش میده. در سمت راست و مقابل این منو هم آیکونی وجود داره به اسم Show or Hide the Tags Dialog که وقتی شما روی اون کلیک چپ کنید منوی باز میشه که در اونجا شما میتونید برچسب‌های خودتون رو اونجا تایپ کنید. اما این برچسب‌ها چی هستن و چه کاربردی دارن؟ ببینید وقتی که شما روی یک پروژه مفصل با قطعات زیادی دارید کار میکنید، بعدن که بخواید برگردید و دنبال یک قطعه خاص بگردید و بخواید که روی اون تغییراتی رو ایجاد کنید، یا یه سری موارد و اندازه هایی از اون رو بخواید ادیت کنید و یا تغییر بدین که شاید این کار برای جستجو و ویرایش سریعتر اون قسمت مد نظرتون خیلی بهتر باشه و سریعتر بتونید به نتیجه برسید. اگرم بخواین این پنجره رو از حالت نمایش خارج کنید، میتونید دوباره روی این دبل کلیک کنید. در ادامه بحث ما میخوایم یک فایل جدید رو بسازیم و روی محیط اون و دستوراتی که داره توضیحات لازم رو بدیم. خب برای ساخت یک فایل جدید ما میتونیم به 3 روش اقدام کنیم. روش اول این که میتونیم با کلیک چپ بر روی گزینه فایل که زیر منوهای اون ظاهر میشن گزینه نیو رو انتخاب کنیم. روش دوم کنترل N هستش و روش سوم از این آیکون ما میتونیم استفاده کنیم و فایل جدیدمون رو بسازیم. به همین خاطر بنده روی این آیکون کلیک میکنم و پنجره نیو سالیدورکس داکیومنت باز میشه. در این پنجره محیط های کاری سالیدورکس مشاهده میشن که هر یک از این محیط های کاری به صورت یک فایل با فرمت جداگانه ذخیره میشن که این محیط های کاری عبارتند از یک محیط کاری ساخت قطعه یا همون محیط پارت که در این محیط میتونیم قطعه مورد نظرمون رو طراحی کنیم و فرمت ذخیره فایل در این محیط PRT یا SLD PRT هستش. دومین محیط کاری مونتاژ یا همون اسمبلی که در این محیط میتونیم قطعاتی که در محیط پارت کشیدیم رو در اینجا مونتاژ کنیم و فرمت ذخیره شدن فایل در این محیط هم ASM یا SLD ASM هستش. سومین محیط کاری سالیدورکس محیط کاری دراوینگ هستش که در این محیط میتونیم قطعات یا مجموعه مونتاژی که ما اونها رو انجام دادیم نقشهشون رو ترسیم کنیم که فرمت ذخیره شدن فایل در این قسمت هم DRW یا SLD DRW هستش. اما نکته هم من اینجا خدمتتون عرض کنم که فعلا در این صفحه هستیم، این هستش که در سمت چپ پایین این پنجره گزینه‌ای به نام ادوانس وجود داره که اگه ما روی این کلیک کنیم یک صفحه‌ای باز میشه که چند سربرگ از جمله سربرگ تمپلیت و حالا چند سربرگ دیگه که میتونه اینجا وجود داشته باشه وجود داره که در قسمت تمپلیت ما باز هم محیط های پارت، اسمبلی و دراوینگ رو میبینیم که اگر روی هر کدوم از اینا کلیک کنیم و اوکی بزنیم باز مثل همون حالت قبل میره و وارد اون صفحه میشه. اما نکته‌ای که هستش اینه که شاید ما بخوایم که اون فایل اولیه‌ای که با عنوان فایل نیو میخوایم بازش کنیم یک سری ویژگی‌های خاصی داشته باشه. مثلا چه؟ مثلا به صورت پیش‌فرض یک مکعب داخلش وجود داشته باشه که به خاطر اینه که کار طراحیمون سریعتر پیش بره. برای این کار ما میتونیم اون فایل رو به صورت تمپلیت ذخیره کنیم و اون شاخه‌ای که اون فایل در اون وجود داره رو به نرم افزار معرفی کنیم که حالا در این رابطه بعداً بیشتر خدمتتون توضیح خواهم داد. خب اگه ما حالا این کار رو کردیم و
یک فایل رو به عنوان تمپلیت ما ذخیره کردیم، در این قسمت میبینید که یک آیکون دیگه باز شده که عرض کردم میتونه چند آیکون دیگه متفاوت دیگه هم باشه. حالا ما یک آیکون الان اینجا داریم که به صورت تمپلیت اون رو ذخیره کردیم. همونطور که میبینید فایل های متعددی رو ما به عنوان تمپلیت ذخیره کردیم که اگه روی هر کدوم از این فایل ها بخوایم و کلیک کنیم و وارد و گزینه اوکی رو بزنیم، ما وارد اون محیط میشیم و از اونجا کار طراحیمون رو ادامه میدیم. اما خب حالا ما به این بخش کاری نداریم و همین خاطر روی این گزینه کلیک میکنیم و وارد صفحه قبلی میشیم و برای ایجاد قطعه جدید گزینه کارت رو میزنیم و سپس روی اوکی کلیک میکنیم که وارد صفحه کارت بشیم. خب همونطور که در صفحه باز شده مشاهده میکنید، هر محیط کاری از دو بخش مجزا تشکیل شده که بخش اول محیط گرافیکی نرم افزار هستش و بخش دوم بخش مدیریت هستش که در محیط گرافیکی مدل سازی قطعه انجام میشه و در بخش مدیریت هم فرآیندهای طراحی قرار میگیرن که حالا بخش مدیریت هم خودش از سه بخش اصلی تشکیل میشه که شامل بخش اول بخش فیوچر منیجر یا مدیریت مدل هستش، بخش دوم بخش پروپرتی منیجر یا مدیریت ویژگی ها و بخش سوم بخش کانفیگوریشن منیجر یا مدیریت پیکربندی هستش که در بخش فیوچر منیجر دیزاین تری مدیریت مراحل و روند طراحی قطعه نشون داده میشه و در این بخش همونطور که میبینید قسمتی به صورت شاخه شاخه وجود داره که حالا در ادامه که ما طراحیمون رو انجام بدیم بیشتر اون رو مشاهده میکنید که به این شکل به صورت شاخه شاخه به سمت پایین میاد که کل فرایند طراحی رو در اونجا شما میتونید ببینید، از هر دستوری استفاده کنید و کل فرآیند طراحی رو خلاصه شما اینجا میتونید ببینید و حتی اونها رو ادیت کنید، اونها رو انتخاب کنید، نامشون رو تغییر بدین و غیره که حالا بیشتر توضیح میدم خدمتتون. و اسم این قسمت رو که به صورت شاخه شاخه هستش درخت طراحی یا دیزاین تری میگن. بخش بعدی که پروپرتی منیجر هستش مربوط به خصوصیات مدل، یعنی هنگام اجرای دستور که حالا من این رو اگه بخوام کلیک کنم اینجا چیزی شما نمیبینید، اما هنگامی که یک دستور رو انتخاب میکنین خصوصیات مربوط به اون دستور در این قسمت به شما نمایش داده میشه و به شما این امکان رو میده که جزئیات مربوط به پارامترهای اون دستور رو دقیقاً مشاهده کنید. مثلا اگه به عنوان نمونه من یک اسکچ انتخاب کنم و در اینجا یک دستور مثل دستور لاین رو انتخاب کنم و بیام اون دستور رو اجرا کنم و یک لاین رو من رسم کنم، شما مشاهده میکنید که در این قسمت خصوصیات اون لاینی که من کشیدم رو در اینجا نمایش داده شده، مثلا اندازش چقدره و سایر خصوصیاتش، که میتونیم اون رو به صورت افقی عمودی یا اون رو فیکس کنیم که در بخش‌های بعدی در آینده بیشتر در این رابطه توضیحات لازم رو خواهم داد. ما این رو الان دلیت کنیم و وارد توضیحات همین قسمت شیم. خب سومین بخش اصلی مدیریت بخش کانفیگوریشن منیجر یا مدیریت پیکربندی هستش که پیکربندی های مربوط به قطعه یا مجموعه مونتاژی در این قسمت نمایش داده میشن.
در قسمت بالای صفحهش، یعنی اینجایی که مشاهده میکنید شما دستورات زیادی رو میبینید که هر کدوم از این دستورات، یعنی هر دسته از این دستورات مربوط به یک سربرگ جداگانه هستن که اگه مشاهده کنین من مثلا روی سربرگ اسکچ کلیک کنم دستورات اون تغییر میکنن. رو سربرگ شیت متال کلیک کنم دستورات اون تغییر میکنن و سربرگ های دیگه هم به همین شکل هستن. حالا این سربرگ ها چی هستن؟ این سربرگ ها نوار ابزارهای مدیریت فرمان هستن. نوار ابزارها در واقع دکمه های میانبری هستند که برای دسترسی سریعتر به دستوراتی که بیشتر مورد استفاده قرار میگیرند در این محیط تعبیه شدن. نوار ابزارها رو به وسیله موس یعنی با درک کردن بر روی اونها حرکت اون به جاهای مختلف میشه اون رو تغییر داد و اون رو در جای مناسبی که خودتون نیاز دارین قرار بدین. مثلا اگه من یک بار کلیک چپ کنم روی این نوار ابزار و اون رو درگ کنم و بکشم به سمت پایین میتونم اون رو در هر قسمتی که خودم دوست دارم و برای خودم راحت تره اون رو منتقل کنم. مثلا شاید یک نفر دوست داشته باشه به این شکل اون رو مثلا به سمت راست صفحش انتقال بده و اینجور راحت تر باشه در فرآیند طراحی، و یا نه یک نفر دوست داشته باشه اون رو به سمت راست یا هر جای دیگه انتقال بده. که اگه دوبار کلیک چپ کنید بر روی اون مجددا به محل قبلیش بازگردونده میشه. همچنین این نوار ابزارها رو، این تب ها رو شما میتونید با کلیک راست کردن بر روی اونها و انتخاب گزینه تبز میتونید تعداد این نوار ابزارها رو جهت دسترسی بهتر و بیشترتون به خیلی از دستورها میتونید اونها رو تیکشون رو فعال کنید و به اونجا به این قسمت منتقل کنید، و یا اینکه نه تیکشون رو بردارید و از اونجا برشون داریم. در پایین بخش فیوچر منیجر ما ابزارهایی رو برای مدیریت و ویرایش اجزای کاریمون داریم، مثل زوم، مثل سکشن ویو که برای برش قطعه در زمانی هستش که مثلا ما میخوایم یک قسمت از قطعهمون رو نمایش بدیم یا داخل یک قسمت از طرح یا قطعه‌ای که کشیدیم رو ببینیم هستش، و یا اینکه نماهای پایین، بالا، چپ، جلو، راست و یا نرمال کردن اون قطعه هستش که هر کدوم از اینها کلیدهای میانبر خودشون رو دارن. مثلا برای نرمال کردن میتونید کنترل 8 رو بزنید یا اسپیس رو بزنید، اسپیس صفحه کلید رو بزنید. برای بک میتونید کنترل 2، برای رایت میتونید کنترل 4 رو بزنید و به همین شکل. و یا گزینه اپیرنس هستش که ما توضیحاتی رو در قسمت تکس پن قبلا دادیم، و همچنین در قسمت سمت راست بالا ما گزینه‌های مختلفی رو می‌بینیم، از جمله کلوز، از جمله رستور، مینیمایز و دو گزینه جدید کلیک تو تایل رایت و کلیک تو تایل لفت. ببینید ما وقتی وارد سالیدورکس میشیم در حالت عادی با پنجره شبیه به این مواجه میشیم که هیچ فایلی در داخل اون باز نشد. اما اگه فایل های متعددی رو داشته باشیم و بخوایم چند تا از اینها رو همزمان ببینیم و همزمان روی اونها اشراف داشته باشیم، میتونیم از این دو گزینه استفاده کنیم. که برای اینکه بیشتر با این دو گزینه آشنا شید میخوام چند تا پوینت که قبلا طراحی کردم با از منوی فایل و گزینه اوپن فراخوانی کنم و وارد محیط گرافیکی سالیدورکس کنم. که برای این کار روی گزینه اوپن کلیک میکنم و در این پنجره‌ای که باز میشه من محلی که فایل هامو ذخیره کردم رو میارم و
در اینجا فایل یا فایل های مد نظرم رو انتخاب میکنم. برای انتخابم خب میدونید که گزینه کنترل رو میزنیم و اون فایل هایی که مد نظرتون هست رو انتخاب میکنیم. در نهایت روی گزینه اوپن کلیک میکنم و همونطور که میبینید فایل هایی که انتخاب کردم به ترتیب وارد محیط گرافیکی سالیدورکس میشن و در نهایت اینجا این فایل ها و این پنجره ها برای من به نمایش در خواهند آمد که این فایل هم فایلی هستش که همون فایل صفحه اول هستش که من این رو میبندم. خب در اینجا برای اینکه من بخوام این فایل ها رو در یک صفحه به نمایش بذارم و همزمان بتونم روی اونها ویرایش هایی که لازم هستش رو انجام بدم و بهشون مشرف باشم، میتونم روی گزینه کلیک تو تایل رایت و یا کلیک تو تایل لفت کلیک کنم که اگه روی گزینه کلیک تو تایل رایت کلیک کنم این صفحه به سمت راست انتقال داده میشه و اگه بخوام روی گزینه کلیک تو تایل لفت کلیک کنم این صفحه به سمت چپ منتقل میشه که من این کار رو الان انجام میدم که شما بیشتر و بهتر اون متوجه بشین. که الان همونطور که میبینید فایل سوم من اینجا قرار داره. خب من چیکار کنم که این فایل هم مثل این دو فایل و مثل این دو پنجره اینجا ظاهر بشه و بتونم روی این هم و بقیه همزمان تغییرات لازم رو اعمال کنم. خب برای این کار من میام از گزینه ویندو روی تایل هوریزونتال یا تایل ورتیکال کلیک کنم که اگه من روی تایل هوریزونتال کلیک کنم همه صفحات همونطور که می‌بینید همه فایل ها به صورت افقی به من نمایش داده میشن و اگه روی گزینه تایل ورتیکال کلیک کنم همه فایل ها به صورت افقی به من نمایش داده میشن و من اینجا میتونم روی هر کدوم که میخوام تغییرات لازم رو اعمال کنم. خب حالا این پنجره ها رو میبندیم. توضیحات این قسمت تموم شد و مجددا روی گزینه نیو کلیک میکنم تا یک پارت جدید برای من فعال شه. خب قسمت تکس رو هم قبلا خدمتتون توضیح دادم که این گزینه ها چه مواردی رو به ما نمایش میدن، اما گزینه دیگری که در بخش استاتوس بار وجود داره این گزینه هستش که ما به وسیله این منو ما میتونیم واحدهایی که میخوایم ترسیماتمون بر اساس اینها انجام بشن رو در اینجا انتخاب کنیم. مثلا اگه واحد MKS رو انتخاب کنیم ترسیمات ما بر حسب متر، کیلوگرم و ثانیه. اگر CGS رو انتخاب کنیم بر حسب سانتی متر، گرم و ثانیه. اگر LMGS رو انتخاب کنیم بر حسب میلیمتر، گرم و ثانیه و اگر IPS رو انتخاب کنیم ترسیمات ما بر حسب اینچ، پوند و ثانیه انجام خواهند شد. اما اگه ما بخوایم ترسیماتمون بر حسب واحدهای دیگه انجام بشه و اون واحد رو خودمون بهش بدیم و براش تعریف کنیم باید به چه شکلی عمل کنیم؟ خب برای این کار ما میایم از قسمت Edit Document Units روی این قسمت کلیک میکنیم و همونطور که میبینید اینجا پنجره‌ای به اسم Document Properties Units برای ما ظاهر میشه که در این قسمت همونند قبل که توضیح دادم باز هم واحدهایی که در اینجا پیش‌فرض هست برای سیستم برای ما به نمایش گذاشته خواهند شد. میتونیم اینجا باز هم انتخاب کنیم اونها رو و یا اینکه بتونیم در این قسمت واحدی که خودمون مد نظرمون هستش رو تعریف کنیم که برای این کار از گزینه کاستوم
استفاده میکنیم و وقتی روی این گزینه کلیک کنیم و به این قسمت بیایم ما میتونیم در اینجا واحدهامون رو تغییر بدیم. مثلا ما میتونیم طول رو بر حسب مایل مثلا انتخاب کنیم و خیلی گزینه‌های دیگه، درجه و جرم و زمان رو ما میتونیم در اینجا تغییر بدیم. اما این قسمت چی؟ این قسمت برای انتخاب دقت واحدمون هستش. وقتی روش کلیک کنیم اینجا یک آیکون فلش ظاهر میشه که ما میتونیم با کلیک کردن بر روی اون اعداد اعشار واحدمون رو تعیین کنیم که یک عدد اعشار باشه، 2 عدد، 3 عدد و الی آخر. در نهایت بعد از اینکه واحدهای خودمون رو تعیین کردیم و دقت اونها را هم تعیین کردیم روی گزینه اوکی کلیک میکنیم و در نهایت پنجره بسته میشه. حالا بنده میخوام مثلا ترسیماتم بر حسب میلیمتر گرم و ثانیه باشه، بنابراین mmgs رو انتخاب میکنم و گزینه اوکی رو میزنم. اما نکته‌ای که مد نظر هستش اینه که این تنها راهی نیست که ما بتونیم واحدهامون رو انتخاب کنیم. راه دیگه ای هم که وجود داره گزینه آپشن هستش که شما وقتی گزینه آپشن رو بزنید باز هم وارد تنظیمات سیستمتون میشین و در اینجا در قسمت داکیومنت پراپرتیز و در نهایت گزینه یونیتس شما باز هم به اون صفحه و به اون پنجره میتونید دسترسی داشته باشین. یک قسمت دیگه هم که وجود داره قسمت ویندو، قسمت تولز و در اینجا گزینه آپشن هستش که شما میتونید باز هم به همین شکل با کلیک بر روی گزینه آپشن و سپس داکیومنت پراپرتیز و یونیتس باز هم به همون صفحه و همون پنجره دسترسی پیدا کنید و در نهایت با انتخاب یکی از این گزینه‌ها و کلیک بر روی گزینه اوکی واحد مد نظرتون رو جهت ترسیم طرحتون انتخاب کنید. همچنین در قسمت بالای بخش استاتوس بار منوی دیگه وجود داره که فضای کاری ما رو نشون میده که الان چون در حال مدل سازی هستیم در اینجا سربرگ مدل فعال شده، اما برای اینکه بخوایم تحلیل های حرکتی و یا انیمیشن سازی رو انجام بدیم ما میتونیم روی گزینه ماشن استادی کلیک کنیم و همونطور که میبینید یک پنجره اینجا باز میشه که اگه بخوایم اون رو به نمایش بگذاریم در اینجا میتونیم نمایش کلی اون رو ببینیم. این قسمت برای زمانی هستش که ما قطعه یا قطعاتی رو مدل کردیم و میخوایم تحلیل های حرکتی و یا انیمیشن سازی رو روی اونها اعمال کنیم. برای اینکه این پنجره نمایش داده نشه باز هم میتونیم این گزینه کلیک کنیم و نمایش اون رو مخفی کنیم. اما این با کلیک کردن بر روی این گزینه نمایش ما فقط مخفی میشه و از این محیط موشن استادی خارج نمیشیم و برای اینکه از این محیط موشن استادی خارج بشیم باز هم ما میتونیم روی سربرگ مدل کلیک کنیم و وارد محیط مدل سازی بشیم. یک قسمت دیگه که در بخش استاتوس بار بود و من فراموش کردم که خدمتتون عرض کنم این قسمت هستش که اینجا نوشته شده editing part. این قسمت چی هستش؟ این قسمت وضعیت ما رو در محیط گرافیکی نشون میده، اینکه ما الان در محیط گرافیکیمون مشغول چه کاری هستیم. که اگه مثلا من بخوام یک صفحه جدید رو باز کنم و بخوام طراحیمو انجام بدم و ترسیماتم رو شروع کنم، همونطور که مشاهده میکنید الان اون گزینه تغییر پیدا کرد و به Editing Sketch 1 تغییر پیدا کرد. خب عرض کردم که این قسمت وضعیت فعلی ما در محیط گرافیکی نرم افزار رو نشون میده و گزینه‌های دیگه هم وجود دارن که در اینجا همونطور که مشاهده میکنید Under Define رو اینجا نوشته شده که Under Define یا Fully Define رو بعداً در زمان
طراحیمون و ترسیممون خدمتتون به صورت مفصل عرض خواهم کرد و در اینجا هم مختصات موس رو نشون میده، یعنی اینکه موس در چه قسمتی از محور مختصات ما قرار داره، محورهای x، y و z رو نشون میده که چون در صفحه دو بعدی هستیم و فعلا طرحی رو ترسیم نکردیم، فعلا در دو بعد x و y نمایش داده میشه که با حرکت موسمون و همونطور که میبینید اعداد تغییر میکنن و اگه موسمون رو ثابت نگه داریم اعداد هم ثابت میشن. خب ما این قسمت رو هم توضیح دادیم، بنابراین از محیط اسکچمون خارج میشیم و وارد محیط قبلی میشیم. و اما یک بخش دیگه در این قسمت وجود داره که مربوط به تنظیمات دستورات ما هستش که برای دسترسی به این قسمت ما میتونیم به منوی کامندز منیجر یا این قسمت کلیک راست کنیم و از منوی باز شده گزینه کاستومایز رو انتخاب کنیم که وقتی این کار رو انجام دادیم یک پنجره برای ما باز میشه که شامل سرورق‌های مختلفی هستش که هر کدوم از این سرورق‌ها دستورات و تنظیمات خاص و مربوط به خودشون رو دارن که ما ابتدا وارد این قسمت تولبار میشیم و در این قسمت دستوراتی و تنظیماتی که وجود داره رو خدمتتون به ترتیب عرض میکنم. خب اولین دستور و اولین تنظیمی که هستش تنظیمات مربوط به تولبارها هستش که شامل دو گزینه Enable Command Manager و Use Large Buttons with Text هستش که اگر ما Enable Command Manager رو فعال کنیم که حالا فعال هستش، اون رو غیر فعال کنیم، شما شاهد هستین که و میبینید که چه تغییراتی در صفحه سالیدورک صفحه نمایش سیستممون به وجود خواهد آمد. همونطور که مشاهده کردیم ما وقتی Enable Command Manager رو غیر فعال کردیم دستورات و کامندز هایی که در این قسمت بودن وجود داشتن غیر فعال شدن و دیگه اینجا برای ما ظاهر نمیشن که خوبه که این دستور فعال باشه و دستورات ما در اینجا نمایش داده بشه. گزینه دیگه گزینه Use Large Buttons with Text هستش که اگه اون رو ما غیر فعال کنیم متن و توضیحات و عناوینی که برای هر کدوم از دستورات در اینجا وجود داره غیر فعال میشه و نمیشه عناوین اونها رو ما ببینیم که این رو هم به انتخاب شخصی خودم من این رو فعال نگه میدارم که دستورات هم نمایش داده بشن. قسمت بعدی این قسمت هستش که شما با انتخاب هر کدوم از این دستورات و فعال کردن گزینه تیکشون میتونید دستورات مختلف اون تولبار رو به محیط سالیدورکتون منتقل کنید. مثلا اگر من دستورات مختلفی رو انتخاب کنم همونطور که میبینید دستورات مختلف به صفحه گرافیکی و قسمت مدیریت نرم افزار اضافه میشن. همونطور که میبینید اینجا من دستورات زیادی رو و تب‌های زیادی رو در اینجا ظاهر کردم. اینها برای دسترسی بیشتر شما و عملکرد بهتر شما در حین طراحی هستش که راحت‌تر بتونید به این دستورات دسترسی داشته باشید و اونها رو انتخاب کنید و طراحی و ترسیمتون رو سریعتر پیش ببرید. و اما برای اینکه بخواید اون رو به حالت دفالت خودش برگردونید میتونید از این گزینه Reset to Default استفاده کنید و خب در اینجا میپرسید که آیا میخواهید به حالت دفالت برگرده، ما گزینه Yes رو میزنیم و همونطور که میبینید تنظیمات ما به حالت قبلی و حالت پیش‌ورز خود نرم افزار برمیگرده.
در قسمت آیکون سایز شما میتونید سایز آیکون هاتون رو از در سه حالت اسمال و مدیوم و لارج تغییر بدید که اگه هر گزینه رو انتخاب کنید و سپس گزینه اوکی رو بزنید، سایز آیکون های شما به اون حالت تغییر پیدا خواهد کرد. همونطور که الان مشاهده میکنید سایز آیکون های ما بزرگتر شدن چون ما گزینه مدیوم رو انتخاب کردیم و گزینه لارج رو هم اگه انتخاب کنید باز هم به همین شکل این سایز آیکون ها بزرگتر خواهند شد. خب ما باز هم اون رو به حالت پیش‌فرض خودش برمیگردونیم و گزینه اسمال رو انتخاب میکنیم. در قسمت بعدی ما میتونیم یک سری از مشخصات و عناوینی که مربوط به هر دستور هستش رو در اینجا فعال یا غیر فعال و یا مقداری از اونها رو فعال یا غیر فعال کنیم که برای توضیح این قسمت من ابتدا نشانگر موس رو روی دستورات میگیرم، رو چند تا دستورات میگیرم که شما مشاهده کنید وقتی این تیک فعال هستش به چه شکلی هستش. خب همونطور که الان مشاهده میکنید این تیک فعال هستش و در اینجا شما وقتی نشانگر موس رو بر روی هر دستور میبرید و روی اون قرار میدید میبینید که عنوان اون دستور و توضیحاتی در مورد اون دستور به شما نمایش داده میشه که اگه ما این تیک رو غیر فعال کنیم مشاهده میکنید که دیگه اون عنوان و توضیحات برای شما به نمایش گذاشته نمیشه که این رو هم بنده خودم به سلیقه شخصی خودم این رو فعال میکنم که عناوین و توضیحات هر دستور برای من به نمایش گذاشته بشه. و در اینجا هم سه گزینه وجود داره که شما میتونید اون با انتخاب این سه گزینه شما میتونید علاوه بر عنوان اون تصاویر مربوط به هر گزینه رو هم که در اینجا بعضی از گزینه ها همونطور که میبینید شکلشون هم نمایش داده میشه، میتونید با انتخاب اونها شکل اونها رو نمایش بدین یا نمایش ندین و یا اینکه اون توضیحات فقط در قسمت توضیح فقط عنوانش اون دستور برای شما به نمایش داده بشه. همونطور که الان مشاهده میکنید میبینید که من با کلیک کردم بر روی گزینه اسمال تو لایکس فقط دستور برای من، عنوان دستور برای من نمایش داده میشه و توضیحات اون برای من به نمایش در نمیاد. پس من باز هم این رو روی حالت پیش‌فرض خودش قرار میدم تا علاوه بر عنوان توضیحات مربوط به هر دستور هم برای من نمایش داده بشه. و اما قسمت کانتکست تولبار که این قسمت رو قبل از اینکه من توضیح بدم ابتدا قسمت کویک اکسس تولز رو برای شما توضیح میدم. این قسمت برای حالتی هستش که شما بخواین دسترسی به منوی تولزتون رو سریع‌تر کنید و راحت‌تر کنید. این که مثلا که شما تو چه حالتی براتون راحت‌تره که به این منوی تولز دسترسی پیدا کنید، یا اینکه میتونید این گزینه رو انتخاب کنید که در این قسمت منو بار باشه که برای شما راحت تر باشه، یا اینکه در قسمت کامند منیجر باشه که برای شما راحت تر باشه که به شما این امکان رو میدن که دسترسیتون راحت تر باشه. و در قسمت بعدی گزینه لوک کامند منیجر اند تولبارز هستش که در اینجا من این گزینه رو اگه غیر فعال کنم همونطور که مشاهده میکنید اگر روی اوکی کلیک کنم همونطور که مشاهده میکنید من اگه روی هر کدوم از این دستورات کلیک کنم و اون رو به سمت پایین درگ کنم میبینید که قسمت کامند منیجر من قابل درگ و جابجایی هستش و میتونم اون رو در هر قسمتی قرار بدم و اون رو
جابجا کنم که این رو قبلا هم خدمتتون توضیح دادم که حالا با 2 بار کلیک کردن بر روی این به حالت قبلی برمیگرده. اما زمانی که قسمت لود کامند منیجر اند تولبار رو شما غیر فعال این رو فعال کنید و سپس اوکی رو بزنید، مشاهده میکنید که دیگه قابلیت جابجایی رو نداریم ما و نمیتونیم اون رو جابجا کنیم و فیکس میشه. خب من این رو با حالتی برمیگردونم که قابلیت جابجایی رو داشته باشه. خب بازم به این قسمت برمیگردیم و به توضیحات قسمت کانتکست تولبار که برای نمایش تولباکس فرمان ها ازش استفاده میشه میپردازیم. خب قبل از اینکه توضیحات این قسمت رو من خدمتتون عرض کنم، باید ابتدا یک فایلی رو من این رو میبندم و ابتدا یک نیو فایل اسمبل باز میکنم و چند دوتا از فایل هایی رو که قبلا من طراحی کرده بودم رو اینجا براتون وارد این نرم افزار میکنم. این کاری که میخوام انجام بدم صرفا به این خاطره که توضیحات قسمت کانتکست تولبار رو بهتر براتون توضیح بدم و عرض کنم. خب ما 2 تا فایل رو وارد نرم افزار کردیم، الان وارد قسمت کاستومایز میشیم و کانتکست تولبار. خب کانتکست تولبار عرض کردم که برای نمایش تولباکس فرمان ها ازش استفاده میشه که اگه بر روی شو سکشن کلیک کنیم و تیکش رو برداریم و اوکی رو بزنیم و وارد قسمت دیزاین منیجر از سربرگ دیزاین تری بشیم و اگه روی هر کدام از این موضوعات ما کلیک چپ کنیم، میبینیم که اینجا هیچ تولباکسی برای ما نمایش داده نمیشه. اما اگه ما برگردیم به قسمت کاستومایز و تیک شو سکشن رو فعال کنیم و سپس اوکی رو بزنیم و باز به پنجره دیزاین منیجرمون برگردیم و اگه کلیک چپ کنیم بر روی هر کدوم از موضوعات، میبینیم که یک سری فرمان ها و یک تولباکس رو برای ما نمایش میده. همطور که مشاهده میکنید ما اگه روی هر کدوم از این موضوعات کلیک کنیم، میبینیم که یک سری از تولباکس ها برای ما به نمایش در میاد. خب پس ما در حالت عادی گزینه شو سکشن رو در حالت فعال قرار میدیم و قسمت بعدی قسمت شو کویک کانفیگوریشن هستش که این قسمت برای نمایش تولباکس فرمان‌های درخت طراحی موجود در پنجره دیزاین منیجر هستش که اگه ما این رو فعال نگه داریم و روی گزینه اوکی کلیک کنیم و زمانی که به درخت طراحی برمیگردیم و روی یکی از سرشاخه ها کلیک میکنیم، میبینید که در اینجا تولباکس فرمان در اینجا برای ما ظاهر شده. یک تولباکس برای ما در اینجا ظاهر شده که باز هم اگر روی سرشاخه پایینی درخت طراحی کلیک کنیم، باز هم این تولباکس برای ما نمایش داده میشه. اما اگه این قسمت رو تیکش رو غیر فعال کنیم چه اتفاق؟ ببینید اگه تیک این رو غیر فعال کنیم، خب مسلما این تولباکس برای ما نمایش داده نمیشه. پس ما میتونیم بگیم که گزینه شو کویک کانفیگوریشن برای نمایش تولباکس فرمان در شاخه درخت طراحی. قسمت بعدی قسمت شو کویک میت هستش که این قسمت برای زمانی هستش که ما میخوایم 2 قطعه رو در محیط اسمبلی با همدیگه قید گذاری کنیم یا میت هایی رو برای این 2 قطعه در نظر بگیریم.
که میت ها رو در صفحه گرافیکی به ما نمایش میده. خب اگه بخوام این رو بهتر براتون توضیح بدم، بهتری که من ابتدا تیکش رو فعال نگه دارم و اوکی رو بزنم. خب ببینید ما اگه بخوایم به فرض در محیط اسمبلی این دو قطعه رو با هم دیگه قید گذاری کنم، اگه تیکش فعال باشه ما وقتی قطعه اول رو قید گذاری میکنیم انتخاب میکنیم و قطعه دوم رو با گرفتن کنترل انتخاب کنیم، اگه کنترل رو رها کنیم در اینجا یک تول باکس که برای قید گذاری هستش برای ما نمایش داده میشه. اما اگه نه ما تیکش رو برداریم و اوکی رو بزنیم، سپس مجددا بیایم دو قسمت که میخوایم قید گذاری کنیم رو انتخاب کنیم. اگه کنترل رو برداریم، دستمون رو از روی کنترل برداریم، مشاهده میکنیم که این قسمت که قبلا برای ما نمایش داده میشد، تول باکسی که در این قسمت قبلا برای ما نمایش داده میشد، الان دیگه نمایش داده نمیشه. پس قسمت شو کویک میتس برای نمایش میت هایی هستش که ما میخوایم بین دو قطعه در محیط اسمبلی نمایش بدیم. در قسمت بعدی که قسمت شوین شورتکات منو هستش، اگه ما این رو باز هم تیکش رو فعال نگه داریم و اوکی رو بزنیم و وارد این قسمت بشیم و روی یکی از سرشاخه ها کلیک راست کنیم، نه کلیک شد، این بار کلیک راست کنیم، شما مشاهده میکنید که باز هم یک تول باکس در اینجا در بالای این منو برای ما ظاهر شده. اگه ما مجددا وارد این قسمت بشیم و تیک شوین شورتکات منو رو غیر فعال کنیم و اوکی رو بزنیم و باز هم به یکی از سرشاخه ها رجوع کنیم و روی اون کلیک راست کنیم، مشاهده میکنیم که فقط منو نمایش داده میشه و تول باکسی که قبلا نمایش داده شد در اینجا نمایش داده نشده. پس این قسمت هم برای نمایش شورتکاتی هستش که در بالای منو قرار میگیره. خب ما مجددا وارد کاستومایز میشیم و این سری وارد قسمت شورتکات بارز میشیم که در این قسمت ما میتونیم شورتکات ها رو ویرایش کنیم و تنظیم کنیم. خب حالا قسمت شورتکات چی هستش و ما چطور میتونیم به اون دسترسی داشته باشیم؟ خب قبل از اینکه توضیحات این قسمت رو من خدمتتون عرض کنم، بهتره که اول فایل رو ببندم که ابتدا توضیح رو در این مورد خدمتتون عرض کنم. ببینید اگه در صفحه گرافیکی ما روی گزینه از صفحه کلیک کنیم، یک منو یا یک شورتکات برای ما باز میشه. این شورتکات و همه شورتکات ها برای این هستن که ما دسترسیمون به یک سری دستورات سریعتر و بهتر باشه، برای اینه که ما بتونیم طراحیمون رو سریعتر انجام بدیم. خب مشاهده کردیم که من وقتی کلید S رو فشار میدم از صفحه کلید، این شورتکات برای من ظاهر میشه. به دستوراتی که در این منوها وجود دارن دستورات شورتکاتی یا میانبر گفته میشه که برای اینکه حالا ما بخوایم روش تنظیم اونا رو یاد بگیریم، باز هم به پنجره کاستومایز و سربرگ شورتکات بارز میریم و در اینجا همونطور که میبینید ما وارد تنظیمات این صفحه شدیم، این بخش شد. خب تنظیمات این بخش به 4 صفحه یا محیط کارت، اسمبلی، دراوینگ و اسکچ تقسیم میشه که برای هر کدام از این محیط ها ما یک منوی شورتکاتی و یک سری از دستورات شورتکاتی مختلفی داریم که در حالت پیش‌فرض برای هر کدوم یک سری دستورات تعیین شده
که شما میتونید این دستورات رو ویرایش کنید. خب ویرایشش به چه شکل هستش؟ ببینید ویرایشش به این شکل هستش که شما این دستور مورد نظرتون رو میگیرین و میکشین و توی هر قسمت از صفحه که علامت ضرب در کنار موستون ظاهر بشه رهاش کنید، اون حذف میشه. و بالعکس میتونید شما مثلا از اینجا قسمت تولبارز به فرض روی تولبار کربس کلیک کنید و یکی از دستورات رو انتخاب کنید و باز هم درگ کنید و بکشید و به اینجا بیارید. پس تنظیمات شورتکات بارز هم به این شکل هستش که بعد از اینکه شما برای هر محیط اسمبلی یا دراوینگ یا پارت و یا اسکچ تنظیمات خودتون رو انجام دادین، روی گزینه اوکی کلیک میکنین و سپس پنجره رو میبندید. اما قسمت دیگه قسمت کامنتس یا دستورات هستش. ما اینجا یک سری از دستورات رو میبینیم، دستورات خیلی زیادی رو میبینیم که از این قسمت ما میتونیم به تمام دستوراتی که در سالیدورکس تعریف شده دسترسی پیدا کنیم و اگه ما روی هر کاتگوری و شاخه‌ای که کلیک کنیم میبینیم که مجموعی از دستورات برای ما نمایش داده میشه که مانند حالت قبل برای اینکه هر کدوم از این دستورات رو وارد سربرگ کامن منیجر کنیم میتونیم اون دستور رو انتخاب کنیم، اون رو درگ کنیم و به اون قسمتی که میخوایم بکشیم و اونجا کلید موس رو رها کنیم. ببینید وقتی که کلید چپ موس رو رها میکنیم اون دستور به اونجا منتقل میشه. خب برای اینکه این دستور رو هم حذف کنیم از اونجا ما میتونیم مجددا با کلیک چپ کردن روی اون و نگه داشتن کلید ما میتونیم اون رو از اونجا خارج کنیم و روی هر قسمتی از صفحه که علامت ضرب در کنار موس ظاهر شده ما میتونیم اون رو رها کنیم تا حذف شه اون دستور از اونجا. فقط نکته‌ای که باید بگم اینه که توصیه میکنم که حتما یه نگاهی روی هر کدوم از این دستورات داشته باشید و اونها رو بشناسید، چون با شناخت کامل این دستورات که با تجربه به دست میاد خیلی وقتا به شما در طراحی سریعتر و راحتتر یک قطعه کمک خیلی خیلی خوبی میکنه. پس بد نیست که شما وقت بذارید و یک بار به این دستورات مختلف نگاه کنید و با دستورات این قسمت کاملا آشنا شید. خب توضیحات این قسمت هم تموم و وارد قسمت بعدی یعنی منو میشیم. در این قسمت هم شما میتونید منوی خودتون رو تغییر بدین، بخش ادیت رو، بخش ویو رو، بخش اینسرت رو، ویندو و بخشای دیگر رو میتونید به دلخواه خودتون تغییر بدین و ویرایشش کنید. بخش بعدی و سربرگ بعدی سربرگ کیبورد هستش. در این بخش شما میتونید به شورتکات ها و کلیدهای میانبری که براشون تعریف شده بر کیبورد براشون تعریف شده دسترسی پیدا کنید و مثلا اگه در اینجا مشاهده کنید برای کلوز شما میتونید کنترل W رو از صفحه کلید فشار بدید، برای سیو کنترل S رو فشار بدید، برای پرینت کنترل P رو فشار بدید، برای آندو کنترل Z و به همین شکل. این یک کاربرد این قسمت هستش. یک کاربرد دیگه این قسمت این هستش که شما وقتی میبینید که یک دستور خیلی براتون استفاده داره اما کلید میانبری نداره، مثلا همین دستور اپریانس، شما وقتی
خیلی از این دستور استفاده میکنید اما کلید میانبری میبینید که نداره، میتونید با کلیک کردن بر روی اون خودتون یک کلید میانبر برای اون تعریف کنید. مثلا من اگه الان کلید یو رو از صفحه کلید فشار بدم، میتونم این رو برای قسمت اپریانس به عنوان شورتکات و یک کلید میانبر استفاده کنم و اگه روی گزینه اوکی کلیک کنم و بیام در صفحه گرافیکی روی گزینه یو کلیک کنم از صفحه کلیک، میبینید که در اینجا منوی اپریانس برای ما فعال شد و ما میتونم اینجا گزینه‌های مختلف رو کلیک کنم و به فرض مثلا رنگ قطعم رو تغییر بدم. پس در قسمت کیبورد شما میتونید کلیدهای میانبر رو ببینید و یا اینکه خودتون یک کلید میانبر جدید برای اون تعریف کنید. قسمت بعدی سربرگ موس جستور هستش که شما در اینجا، خب من قبل از اینکه این قسمت رو توضیح بدم بهتره که باز هم صفحه رو ببندم. ببینید اگه شما کلید سمت راست موستون رو فشار بدین، نگه دارین و اون رو یه خورده حرکت بدین، میبینید که باز هم در اینجا یک منوی میانبر برای شما فعال شده که اگه موس رو روی هر کدوم از اینا ببرین فعال میشه که در اینجا ما خودمون میتونیم این باز هم این منوهای شورتکاتی رو تعریف و تعیین کنیم برای این قسمت. ما اگه باز به این قسمت برگردیم، شما در اینجا باز هم مشاهده میکنید که در قسمت بالا کاتگوری های مختلفی رو شما میبینید که اگه ما روی هر کدوم از اونها کلیک کنیم اون کاتگوری مخصوص به اون قسمت برای ما نمایش داده میشه. خب حالا ما روی کاتگوری اینزرت و کلیک کردیم و دستورات مربوط به اینزرت برای ما نمایش داده شدن که اگه ما هر کدوم از این دستورات رو بکشیم و وارد این قسمت کنیم و کلید چپ موس رو رها کنیم، می‌بینیم که به اونجا انتقال داده میشه. پس در این قسمت هم ما میتونیم یک سری از کلیدهای میانبر رو تعریف کنیم که باز هم مانند حالت قبل شامل 4 محیط اسکچ، آرت، اسمبلی و دراوینگ هستش و شما میتونید این تغییرات رو در این 4 محیط اعمال کنید. اما در اینجا یک گزینه هم وجود داره به اسم Enable Mouse Gestures که وقتی شما این تیک رو بردارید و غیر فعال کنید و اوکی رو بزنید، اگه به محیط گرافیکی برید و کلیک راست موس رو نگه دارید و اون رو تکون بدید، حرکت بدید، می‌بینید که اون منوی شورتکاتی برای شما، منوی میانبر برای شما نمایش داده نمیشه. پس ما گزینه مورد نظرمون رو تیکش رو فعال میکنیم که این قسمت برای ما نمایش داده بشه. همچنین شما در اینجا در این قسمت میتونید خودتون تعریف کنید که نمایش این منوی میانبر به چه حالتی باشه، آیا فقط 2 گزینه باشه که در اینجا میبینید که به 2 گزینه تغییر پیدا کرد، یا اینکه 4 گزینه باشه، 3 گزینه باشه و 8 یا 12 گزینه باشه که اگه گزینه 12 رو بزنید همینطور که میبینید شما این منوی میانبرتون به 12 قسمت تقسیم شده که در هر قسمت دستورات مختلف به خودش که میتونیم اونا رو ویرایش کنیم نمایش داده میشه. خب این قسمت رو هم اگه بکنیم و ببندیم و وارد
کاستومایزشین. یک سربرگ میمونه که سربرگ کاستومایزیشن هستش که در اینجا هم شما میتونید رستور کنید و یا دفالت کنید و با حالت تنظیمات رو به حالت اولیه برگردونید. چیز خاصی در این قسمت وجود نداره. این منو رو هم میبندیم و ادامه تنظیمات رو در جلسه بعد دنبال خواهیم کرد. تا جلسه بعد، خدا نگهدار.